چند تا اماشی مسور میپتون یک با یکتشون گویم اگر وای کارت گفت. فاطمه خولماتова ساکن شهر خوجند زیاده از 40 سال است که به تازه‌کنی کوچه‌ها مشغول میباشد. زحمت هر روزه او باعث می شود که شهر تازه و آزاده باشد. هر ساعت 4 میخیزم سرتم پشت کوچه سکی میبرم اکارم شرم نمیکنم کارمو ببین حقانی نظم میبینم. امان جان زپرافکا داری؟ این کاری پستم گفتن یکی نه وای نه این کاری من پس نه. هر صبح پیش از دمیدن آفتاب فاطمه به کار خود مشغول می شود. وی کوشش می کند میدان کاریش را پیش از آغاز کار مردم رویبچین نماید. اما با گفته او در سالهای آخر زیاد شدن پرتاب‌های گوناگون نیز دشواری به بار آورده است. اساساً اینجا من خیلی قوطیچه ها میپتون سلافان مکری سالفیتکا ها اینجا ادنا رازوی ها میپتون. حاضر من این وقت به سیمیچکوی وای جدای مول میشد من سالفیتکا برومده میشینن کو میخورم پاک میکنم میپتون با کلاشکا ها من میخوای وقتای وای با هوای گرم با حاضر شمالوی بینی چه شمالوی چیزش ساز دونی جوه میفرود. فاطمه تاکید می کند که تغییریابی اقلیم، افزایش پرتاب‌های پلاستیکی یکرطه و بی‌پروایی بعضی ساکنان نسبت به محیط زیست کار آنها را مشکل‌تر کرده است. 10 سال 20 سال پیش بود و هواها نغز بود. حاضر عموما وای خشکی نه برف نه باران بتون وای آب و هواها ویران افلاسی مول میشد مهربانی نیست است کارش میکند میگوید وای وقتان پرتابو خیلی بتون قریب که نمیپتفتن یا همه وای ریوی اندیشه میکردن حاضر فرقش نگوید یا شپیر وای میکنن میپتن. عین حال در شهر خوجند 264 نفر تازه‌کاران فعالیت می‌کنند که اکثر آنها زن‌های میان سال و کلان سال میباشند. آنها بدون روزهای استراحت با معاش همگی 780 سامانی کار می‌کنند ولی به زحمت آنها نه همه اعتبار می‌دهند. بعدی ما برفتم میپرتون همه پرتوهای میپرتون شهروندان ما خواهش میکنیم که به ما یاردم کنن همین پرتوهایی که در دستشون هست نپرتون به کودکان ندهند چون که قدش نمیرسد این پرتافتن برای همه سری راه به میپرتاد و میبرود مهنت ما قدر کنن. خواهید نخواهید برف و باران به برومدن در کار بای به میبرویم افتاب مفتاب به میکنیم همه روی هم خوش رو باشد همینجا هم گوید حوث هم میبیاد. فاطمه مادری 2 فرزند و بیبی 5 نبیره است. او همیشه به آنها درباره اهمیت تازگی و فرهنگ شهرداری تعلیم می‌دهد. فرزندم اکن از پدر موندگینده من 31 ساله بودم اینها تنها خواننده تنها نمونم یکون رهبه نرود گفته من همین کسبه گفتم که سر که روم و بیام از آبو همش پشت بماندون کنی مقصود جان مصطفی اینجا بیا من یادتیم بچه ها نه اینجا بیا بچم من اینجا اکن خوش رو ویکنه یادگیره بچم با سر کردن من اینجا کردانمون اینجا سلفنشمون تون بچم این همین خلاف کنیم سونی و هم میبیاد کو جیغ زده این کارابکوی و سلفنای میتیتونه بچم هایم بینتون اگر سلفنو کاغذ یک چید بتا مونده امیون های کوچه راریوی و ماشنه ها مشای نکند. فهمیدی بچه؟ طبق معلومات سازمان ملل متحد هر سال در جهان تقریباً 400 میلیون تن پرتاب‌های پلاستیکی استحصال می‌شوند. اگر این تمایل‌های موجوده ادامه یابند تا سال 2050 استحصال اولیه پلاستیک در جهان به 1100 میلیون تن می‌رسد.